در سال 323 پیش از میلاد اسکندر مقدونی در اوج فتوحاتش در بابل از دنیا رفت بدون هیچ وارث مشخصی. با مرگ او امپراتوری عظیمش خیلی سریع فرو پاشید. ژنرال ها وارد جنگ شدند که بعدها به جنگ های جانشینان معروف شد. ایران به دست یکی از همین ژنرال ها افتاد، سلوکوس یکم. او حکومت سلوکیان را پایه‌گذاری کرد، حکومتی که از ایران تا سوریه و بخش‌هایی از آسیای مرکزی گسترده بود. اما این فقط روی نقشه بود. در عمل سلوکیان تلاش کردند فرهنگ یونانی را جایگزین سنت‌های ایرانی کنند، از زبان و سکه‌ها گرفته تا ساخت معابد و گسترش نمادهای یونانی. با این حال حکومتشان هرگز ثبات نداشت. شورش‌ها، درگیری‌های داخلی و فشارهای بیرونی باعث شد کنترل بخش‌های زیادی از ایران را از دست بدهند. در شرق اقوامی مثل پارت‌ها قدرت گرفتند، مردمانی جنگجو که زیر سلطه یونانیان نمی‌ماندند. تا اینکه حدود سال 247 پیش از میلاد ارشک رهبر پارت‌ها قیام کرد و پایه‌های امپراتوری اشکانیان را بنا گذاشت. دوره‌ای که از مرگ اسکندر آغاز شد، چیزی حدود 70 سال طول کشید. 70 سال آشوب، از دست رفتن هویت و جنگ قدرت، تا زمانی که دوباره یک قدرت ایرانی سر برآورد. حالا وارد تاریخ موازی میشیم. اگر سلوکیان میموندن چی میشد؟ حالا سالها از حضور سلوکیان گذشته، اما صدای اوستا خاموش شده. در مدارس فلسفه افلاطون تدریس میشه، نه اندرس‌های زرتشت. زبان پارسی به لهجه فراموش شده در روستاها تبدیل شده و در شهرها فقط یونانی حرف می‌زنند. شهرهای باستانی ایران یکی پس از دیگری تخریب شدند. به جاش شهرهایی با نام‌هایی مثل آنتوکیا، سلوکیه و دیمتریا ساخته شدند. سربازان ایرانی دیگه برای شاه ایران نمی‌جنگند، بلکه در ارتش یونانی به عنوان مزدور خدمت می‌کنند. تخت جمشید دیگه تنها قربانی نبود. معابد زرتشتی، آتشکده‌های مقدس، آرامگاه کوروش در پاسارگاد یکی یکی به ویرانی کشیده شدند. در تخت جمشید یونانی‌ها سالن‌های ستوندار رو تخریب کردند تا مجسمه‌های خدایان خودشون رو نصب کنند. نوروز، جشن باستانی ایرانیان، ممنوع اعلام شد. جای اون جشن دیونیسا برگزار می‌شد. شراب، رقص و آیین‌هایی که هیچ ربطی به روح شرقی نداشت. ایران دیگه ایران نبود، بلکه ساتراپی شرقی امپراتوری هلنیستی محسوب می‌شد. شاهزادگان ایرانی باید به زبان یونانی سوگند وفاداری می‌خوردند. دختران ایرانی برای ازدواج با فرمانداران یونانی مجبور می‌شدند تغییر دین بدن. لباس‌های پارسی جای خودش رو به توگای یونانی داده بود. معماران ایرانی برای ساخت معبد زئوس کار می‌کردند، نه برای بنای آتشکده‌ای در بلخ یا ری. اگر اشکانیان نمی‌اومدن، نه تنها فرهنگ ایرانی نابود می‌شد، بلکه در برابر حمله رومی‌ها هیچ مقاومتی باقی نمی‌ماند. ایران تبدیل به یک استان رومی می‌شد و شاید حتی زودتر از زمان ساسانیان به تاریخ می‌پیوست. و ما امروز به جای واژه‌هایی مثل شاه و فرح ایزدی از واژه‌های لاتین استفاده می‌کردیم و شاید حتی نوروز هم برای همیشه فراموش می‌شد. در مدارس دیگه از رستم و سهراب خبری نبود. نه آرش کمانگیر افسانه بود، نه جمشید پادشاه جاودانی. هومر جای اوستا رو گرفته بود. اسطوره‌های ایرانی به جای روایت به فراموشی سپرده شدند. در این تاریخ کودک ایرانی دیگه در آرزوی فرح ایزدی نبود، بلکه می‌خواست مانند آخیلوس در میدان نبرد کشته بشه تا نامش در اولیان ثبت بشه. سلوکیان شهرهای جدیدی ساختند، بله، اما نه برای ایرانیان. شهرهای باستانی مثل هکمتانه و ری تبدیل به پادگان‌ها و مراکز آموزش نظامی یونانی شدند. در نقشه‌های اون زمان شهرهایی چون صد دروازه، پاسارگاد یا تخت جمشید دیگه حتی ثبت هم نمی‌شدند. به جای اونها شهرهایی چون سلوکیه در فرات و آنتوکیا در ماد مرکز فرمانروایی بودند. ایران نه تنها مستعمره، بلکه هویت زدوده می‌شد.
در این جهان آتشکده‌ها یکی یکی تعطیل شدند. موبدان یا در سکوت به کوهستان‌ها پناه بردند یا در میدان‌های شهر اعدام شدند. دین زرتشت، دین باستانی ایران، به یک افسانه ممنوع بدل شد و در شهرهای بزرگ مجسمه‌های آتنا و آپولون جای آتش فروزان گرفتند. در این تاریخ ایران تبدیل به انبار غله و معادن ثروت برای پایتخت‌های غربی شده بود. معادن طلا و نقره شرق ایران مستقیم به خزانه سلوکیه می‌رفتند. دهقان ایرانی مجبور بود برای پرداخت مالیات هر سال محصولش را به پادگان‌های یونانی تحویل بده. سکه‌هایی که در ایران رواج داشتند دیگر تصویر شاهان ایرانی نداشتند، بلکه چهره سلوکوس یا آنتیوخوس نقش بسته بود. ارتش ایران در این دنیای موازی دیگه بر اساس غیرت ملی شکل نمی گرفت. جوانان ایرانی در کودکی برای خدمت به ارتش تربیت می شدند، اما نه برای دفاع از سرزمینشون، بلکه برای شرکت در جنگ‌های یونان در آن سوی مدیترانه. سرباز ایران سرباز اجاره‌ای شده بود. و شاید یکی از مهمترین و تلخ‌ترین اتفاقات مرگ زبان پارسی بود. در این تاریخ زبان پارسی نه تنها رسمی نبود، بلکه زبان پست رعیت‌ها شناخته می‌شد. تمام اسناد، قوانین، مکاتبات و حتی اشعار به یونانی نگاشته می‌شدند و امروز شاید دیگه حتی فردوسی به دنیا نمی‌آمد، چرا که زبانی برای احیای اون وجود نداشت. حالا تصور کن قرن 20 فرا میرسه و ایران هنوز یکی از ایالات مستعمراتی بازمانده تمدن یونانی معاب باشه. شاید ایرانی‌ها حتی اجازه تأسیس دانشگاه به زبان خودشون نداشتن. شاید در دوره قاجار شاهان ایران برای گرفتن اجازه از دولت آتن باید نماینده می‌فرستادند و تاجگذاری محمد رضا پهلوی نه در تهران، بلکه در یک تالار مرمری یونانی در سلوکیه برگزار می‌شد با لباس‌های شبیه پادشاهان آنتیوخوس. فرهنگ، سیاست، تاریخ و حتی آرمان‌های ملی برای همیشه از بین رفته بودند. سلوکیان به مرور با برنامه‌ریزی شروع به ازدواج اجباری میان نظامیان یونانی و زنان ایرانی می‌کردند تا نسلی ترکیبی به وجود بیارند که نه ایرانی باشه نه یونانی، بلکه فرمانپذیر، بیریشه و مطیع. این نسل به مرور پدران و مادران خودشون رو بی‌ارزش می‌دونستند و باور داشتند که یونانی بودن برتر بودنه. اگر این اتفاقها ادامه پیدا می‌کرد، رستم با عنوان غول وحشی ایرانی در متون رسمی توصیف می‌شد. سیاوش به عنوان نمادی از ضعف شرقی‌ها تغییر پیدا می‌کرد. فردوسی هرگز به وجود نمی‌اومد، چون زبان فارسی دیگه وجود نداشت. شاهنامه هرگز نوشته نمی‌شد، یا اگر هم بعدها کسی قصد نگارش داشت سرکوب می‌شد. فکرشو بکن اگه سلوکیان سقوط نمی‌کردن، امروز اسم تهران چی می‌بود؟ نه تهرون نه تهران، یه چیزی مثل تئوروپولیس. شیراز؟ نه دیگه خبری از شعر و حافظ نبود، بهش میگفتن سیریوس. اصفهان شده بود اسفنیوس یا شاید آنتیفانا. تبریز شده بود تباریکا. فامیلی هامون تغییر میکرد. به جای فرهمند فرامیدس بودیم، به جای نیکنام نیکئوس. اسمهای ایرانی ازمون گرفته میشد. به جای اسم آرتا باید اسممون آریس می بود. به جای آریشا آنتیگونا، به جای آتیسا تئوفانیا و به جای رستم تلاسور. آقا اجازه، چرا اسم من آتیسا نیست؟ مامانم میگه اسم مادر بزرگم بوده. آتوسا دیگه مجاز نیست عزیزم، ما حالا یونانی هستیم. اسمت باید بشه آنتیگونیا یا کالیپسو. قشنگه نه؟ دیگه خبری از نوروز نبود. هر کی بخواد یلدا رو تبریک بگه جریمه میشه. هر کی بخواد شعر فارسی بخونه باید بره مرکز تربیت مقدونی. و بچه هامون دیگه شاهنامه بلد نیستن، ولی خدایان اولیمپوس رو از حفظن. یادت نره دخترم، اسم تو در اصل آتوسا بود، مثل مادر بزرگت. ولی مامان گفتن آتوسا ممنوعه.
فقط اسم هامون نبود که ازمون گرفتن. فقط جشن هامون نبود که حذف شد. ما دیگه نمیدونستیم کی هستیم. یه روزی به بچه هامون گفتن تو دیگه ایرانی نیستی، تو الان یونانی هستی. و ما اگه سلوکیان میموندن امروز حتی شاید نمیدونستیم ایران چی بوده. شاید کسی دیگه هم بهمون نمیگفت عیدت مبارک میهنم. شاید ما فقط یه مستعمره فراموش شده بودیم با اسمهایی که از خودمون نبود. در این دنیای موازی ایران دیگه ایران نبود. پس از اون که سلوکیان سلطه کامل پیدا کردن و مقاومت‌ها در هم شکست، آیین‌ها یکی یکی خاموش شدن. نوروز، بزرگترین جشن ایران زمین، ممنوع شد. گفتن واژه‌ای چون نوروز مبارک جرمی محسوب می‌شد که گاه به شلاق یا تبعید منتهی می‌شد. مردم به اجبار باید آغاز سال رو مطابق با تقویم یونانی جشن می‌گرفتند، با آیین‌هایی که نه از دل فرهنگشون برمی‌خواست، نه برایشون معنی داشت. چهارشنبه سوری دیگه وجود نداشت. روشن کردن آتش ممنوع بود. آتش پرستی تلقی می‌شد. هر شعله‌ای که به یاد نیاکان روشن می‌شد با لگد سربازان خاموش می‌گشت. یلدا، بلندترین شب سال، دیگه وجود نداشت. اون شب دیگه شب قصه گویی نبود. مادر بزرگی که برای نوشان‌ها بخونه نبود. نبود آوازی، نبود هندونه‌ای که بچه‌ها چشم انتظارش باشن. ایرانیان دیگه حق نداشتن ایرانی باشن. زبان یونانی زبان رسمی دربار بود. آموزش پارسی ممنوع شد. بچه‌های ایرانی در مدارس یونانی تاریخ اسکندر رو می‌خوندن، نه شاهنامه خودشون. در بازارهای شهرهای یونانی شده مانند آنتیوک و سنوبریه، مردان و زنان ایرانی در قفس‌ها فروخته می‌شدند، نه به عنوان شهروند بلکه برده، مردی از پارس، زنی از ماد و کودکی از برد. مردمی که روزی شاهانشان جهان رو فرمان می‌دادند، از این ابزار لذت اربابانی بودند که نام ایران را هم با تمسخر ادا کردند. سلوکیان با هدف ریشه‌کنی کامل هویت ایرانی حتی معماری شهرها رو یونانی کردند. تخت جمشید دیگه نبود. جشنی به نام مهرگان وجود نداشت. خدای مهر، خدای خورشید و پیمان، نامی هم ازشون باقی نمی‌ماند. پدر بزرگ، نوروز یعنی چی؟ روزی روزگار این سرزمین بهار داشت. و حالا از این همه راه دور در تاریخ فقط یه چیز روشنه. اگه اشکانیان نمی‌اومدن، اگه اون مشعل خاموش میشد، شاید دیگه ما الان ایرانی نبودیم. شاید به جای سلامی گفتیم خایره. شاید توی شناسنامه هامون دیگه خبری از اسمهایی مثل آرتا، پروانه یا داریوش نبود. و شاید توی نوروز به جای سبزه مجسمه زئوس میذاشتیم روی سفره هامون. اما تاریخ یک پیچ عجیب خورد. یک قوم از دل خاک بلند شد. شمشیرها بالا رفت و ایران برگشت. چقدر خوب شد که اشکانیان اومدن. چقدر خوب شد که ما هنوز میتونیم خودمون رو فرزند ایران بکنیم. اما به نظرتون اگه اون روز اشکانیان شکست می‌خوردن، امروز تو اسم دیگه‌ای داشتیم؟ امروز کجای این سرزمین هنوز به اسم ایران شناخته میشه؟